سلام دوستان، وقتتون بخیر. یک مجموعه جدید رو آغاز کردیم، استراتژی به زبان ساده یا رازهای اساطید که به وسیله اون رازها و اون تکنیک ها بهتر بازی میکنن، دقیق تر بازی میکنن، اصولی تر بازی میکنن. توی این مجموعه هدف ما اینه که دانش و درک شطرنجی شما عزیزان رو رشد بدیم. با استفاده از نکات استراتژیکی که کاملا کاربردی و عملی هست، میتونید سطح بازی خودتون و درک خودتون رو از شطرنج ارتقا بدید. بریم با هم با اولین درس از این مجموعه جالب آشنا بشیم. اولین و مهمترین نکته استراتژی به نظر من بحث مرکز از 4 خانه طلایی E4, D4, E5 و D5 که هر کدوم از طرفین بازی بتونه سریعتر و بهتر این خونه ها رو اشغال و کنترل بکنه، اوضاع بهتری خواهد داشت. در کنار این برتری در مرکز باید حواسمون به این باشه که سریعا سوارها رو گسترش بدیم، چون فقط با پیاده ها قرار نیست مرکز رو بگیریم، سوارها قرار به سمت مرکز بیان و حتما شاه رو وارد مکان امن بکنیم. این سه کار مهم که در ارتباط با کنترل مرکز از هر سه، گسترش سوارها، پیاده‌ها به سمت مرکز و بردن شاه به مکان امن، دور کردن شاه از مرکز، کارها بسیار مهمه و استراتژیی که باید انجام بدید. اما در کنار این سه کار بزرگ، سه کار مهم، سه کار کاربردی، سه کار هم هست که باید انجامش بدین تا برتری شما بهتر بشه، بهتر رشد کنه و اتفاقات خوب براتون بیفته. 1. نگذارین حریف سوارشو به سمت مرکز بیاره. 2. نذارین راحت گسترش بده. 3. نذارین شاه قلعه بره و تا جایی که میتونین تو این مسائل بهش ضربه بزنید تا اوضاعش خراب بشه و اوضاع شما لحظه به لحظه بهتر بشه. این همون چیزیه که میخوایم به صورت کاملا عملی و کاربردی در چند مثال با هم دیگه کار بکنیم. بریم سراغ مثال اول، ببینیم چه اتفاقی میتونه بیفته در صورتی که برتری در مرکز رو به دست بیاریم. وضعیت شماره 1 رو دارید میبینید دوستان. تو این وضعیت به وضوح سفید برتری در مرکز داره، 2 تا پیاده E4 و D4 رو در مرکز داره، اسب‌ها به خوبی به سمت مرکز هستن، فیل به سمت مرکز است. سفید به درستی شاه قلعه رفته و آماده است تا رخ خودش رو هم وارد ستون‌های مرکزی بکنه. اینها پوینت های زیادی هست که بازیکن سفید در این وضعیت داره، اما بازیکن سیاه با پیاده های کناری بازی کرده، H6 A6، اشتباهاتی که خیلی از بازیکن‌ها انجام میدن. شاه قلعه نرفته، شاهش در مرکز صف است، وزیر رو زود هنگام بیرون اومده و جای خطرناکی قرار داده، دقیقاً روبروی شاه خودش. خب سوالی که پیش میاد اینه که حالا چیکار بکنیم؟ اوکی، بعد سفید خوبه، خب که چی؟ دوستان بدونید که وقتی سوارها به سمت مرکز میان با هم هماهنگ میشن، یک هارمونی و یک هماهنگی بین سوارها ایجاد میشه که در ادامه بازی بهتر میتونن دست به کار بشن و ضربات سهمگین‌تری رو به پوزیسیون و ساختار حریف فرود میارن. میخوایم در عمل ببینیم در این وضعیت چه باید کرد. خواهش که ازتون دارم توی هر وضعیتی که آغاز میشه ویدیو رو پاز بکنید، چند دقیقه فکر بکنید، حرکت یا حرکات مانور خودتون رو لطفاً یادداشت بکنید و بعد دوباره ویدیو رو پلی بکنید ببینید شما چقدر متوجه موضوع شدید. چون اینکه 4-5 تا حرکت رو تو ذهنتون کاندیدا میکنید، من E5 میکنم، D5 میکنم، از D5 میکنم، فیل F4 میکنم، اوکی همش واقعا خوبه، اما واقعا کدوم حرکت رو بازی میکنی؟ این خیلی مهمه. و بعد از اون حرکت چه کار میکنی؟ چقدر میتونی ببینی؟ چقدر درک میکنی وضعیت رو؟ این خیلی خیلی مهمه و میخوایم کاملا عملی و پرکتیکال با این موضوع برخورد بکنیم. خب تو این وضعیت همونطور که احتمالا خیلی از شما عزیزان متوجه شدید، بیس موو سفید حرکت E5 هست. پیاده رو جلو میرونه، به اسب سیاه ضربه میزنه و به اسبی ضربه میزنه که نمیتونه توی مرکز دیگه بازی بکنه. اسب مجبوره خانه های مرکزی رو ترک کنه. همونطور که ملاحظه میکنید خانه های E4 و D5 به خوبی ساپورت شدن، حمایت شدن توسط سوارهای سفید و اسب سیاه نمیتونه وارد مرکز بشه. خب پس مجبوره که در نهایت یا وارد خونه J4 بشه یا H5 یا H7 و یا G8 که همه این 4 مسیر رو که اسب قرار طی بکنه رو قرار با همدیگه کار بکنیم.
یک نکته مختصر رو همینجا بهتون بگم، به جای E5 اگر بازیکن سفید دست به حرکت D5 میزد که این هم حرکت جالب و جذابی هست، سیاه میتونست با حرکت اسب E5 سوار خودش رو وارد مرکز بکنه و به جایی که مرکزش تضعیف بشه داره در واقع قوی میشه. و اگر تو ذهنتون این بود که با اسبش رو میزنیم، با وضعی که زد حالا پیاده F4 میکنیم بعد E5 میکنیم حمله رو آغاز میکنیم، بعد بگم این طرح کاملا ایراد داره، به خاطر فیل A7 که به شاه J1 داره شلیک میکنه و در واقع پیاده F2 آچمزه، بازیکن سفید نمیتونه اصلا حرکت F4 رو انجام بده و سیاه فرصت میکنه بلافاصله قلعه رو بره و ادامه گسترش خودش رو احتمالاً با حرکت D6 و سپس گسترش فیل سفید روش در دستور کار داشته باشه. خب برگردیم سراغ بازی اصلی. E5 the best move در این وضعیت و حالا ببینیم اسب کجا میره. یکی که حرکات رو سعی میکنیم آنالیز بکنیم. در ابتدا حرکت‌های ساده‌تر مثل اسب J4 رو مد نظر قرار میدیم. خیلی از بازیکنان دوستان اسب حالت تهاجمی بگیره، میره جلو و داره حمله میکنه، اما این حرکت قطعاً ایراد داره. به سادگی سفید با حرکت پیاده به H3 به اسب سیاه ضربه میزنه و اگر کمی دقت کنید متوجه میشین اسب سیاه هیچ جایی برای رفتن نداره و بله بازیکن سیاه سوار از دست میده و عملاً بازنده است. خب پس اسب J4 مردود اعلام میشه. حرکت دوم حرکت اسب H5 که این هم باز هم به سمت جلو داره میاد، به هر حال داره حالت تهاجمی داره، عقب نشینی نکرده و خب خیلی از بازیکنان جلو رفتن رو بهتر از عقب نشینی میدونن که البته درست نیست. گاهی وقتا واقعا باید فقط عقب نشینی کرد، کارهای دفاعی انجام داد. خب در جواب اسب H5 سفید یک حرکت بسیار زیبا داره، J4 یک حرکت عالی و بسیار جسورانه به اسب H5 ضربه میزنه و اگر باز هم دقت کنید متوجه میشید اسب سیاه هیچ جایی برای رفتن نداره. خانه F4 رو فیل گرفته، خانه J3 رو پیاده ها گرفتن و خانه F6 رو هم که پیاده E5 گرفته. عملا جایی برای رفتن نداره، قطعا بازیکن سیاه سوار میده. اما خیلی از بازیکنان از حرکت G4 میترسن به دلیلی که میگن آقا بسیار خطرناکه چون موقعیت شاهمون خراب میشه. نه دوستان، خراب نمیشه، میخوام در عمل با هم دیگه این چیزها رو ببینیم. سیاه شاید بهترین حرکتش این باشه که با J6 ادامه بده که پس از J در H5 حرکت خوبی هم هست، J در H5 بزنه و حالا یک ستون هم علیه شاه سفید واقعا باز بکنه و بگه الان حالتو میگیرم، در ازای اون از بیچارت میکنم. اما باید بگم که هیچ کاری نمیتونه انجام بده چون مرکز در اختیار سفید هست. سفید با اسب D5 بازی رو ادامه میده، یک حرکت عالی به وزیر و پیاده C7 ضربه میزنه. همچنین خانه F6 هم ضعیف شده دوستان. حالا در صورتی که وزیر بخواد عقب نشینی بکنه، مثلا حرکت وزیر D8 رو انجام بده با ایده اینکه پیاده C7 رو دفاع بکنه، سفید به سادگی میتونه با حرکت اسب F6 کیش شاه سیاه رو داغون بکنه. خونه J8 رو هم دفاع کرده، سوار رو جلو، خطوط رو کامل بسته، نه رخ میتونه بیاد نه وزیر میتونه بیاد بیرون. everything is okay. یه سوارم واقعا اضافه داره، میتونه در ادامه بازی وزیر خودش رو هم وارد حمله بکنه. فقط کافیه اسب F3 رو حرکت بده مثلا به خانه H4 و سپس ایده وزیر در H5 و فشار به پیاده F7 با هماهنگی فیل C4 همونطوری که ملاحظه میکنید عملا فشار وحشتناکی رو بازیکن سفید روی ساختار و پوزیشن سیاه داره. تعداد فلش ها زیاده، اوکی، ولی میخوام بدونید که سفید چه همه امکانات داره. واقعا این رو درک بکنید. اوضاع خرابه و خب حرکت وزیر D8 معنی اینه که سیاه میپذیره که اوضاع خیلی خرابه. اینجا شاید حرکت تهاجمی تر پس از اسب D5 سفید حرکت رخ G8 باشه که کیش میده به شاه سفید و حمله رو سعی کنه آغاز کنه. خب بازیکن سفید به سادگی شاه H1 رو انجام میده. حالا همچنان وزیر در خطر است و اگر دقت بکنید وزیر سیاه نمیتونه وارد F6 یا J5 یا H4 بشه چون تمام این خونه ها با سوارهای سفید یا پیاده سفید کنترل شده و عملاً نمیتونه خودش رو وارد حمله بکنه. حرکت وزیر E6 هم که همونطور که همتون متوجه شدید به خاطر فیل و وزیری که توی یه خط هستن تاکتیک ساز هست. البته که اسب در C7 کیش خود اسبه به وزیر ضربه رو زده همزمان با فیل و بازیکن سیاه وزیر از دست میده. یه اسب هم که دو حرکت پیش داده بود کاملا پوزیشن بازنده‌ای داره و بپذیرید که با یک رخ نمیتونه واقعا علیه شاه خوب بازیکن سفید فعالیت رو انجام بده و باید واقعا شکست رو بپذیره. پس از اسب D5 در واقع تنها حرکت سیاه حرکت وزیر D8 هست. وزیر عقب نشینی میکنه، سفید به سادگی با اسب F6 کیش ادامه میده، شاه F8 الزامی هست.
توی این صحنه میتونه رخ رو بزنه و برتری خودش رو افزایش بده. اما میخوام بهتون نشون بدم سوارهای فعال سفید واقعا تاثیرگذار هستن. سفید با فیل در H6 بازی رو ادامه میده و حالا پس از رخ G7 که رخش آشپز میکنه، یعنی واقعا در واقع مجبوره. در این صورت باید شاه E7 میکرد که شاه وارد مرکز میشد. سوار سفید واقعا تو مرکز قوقا کردن. سفید میتونه با اس در G8 حتی رخ رو هم بزنه. عملاً رخ مال ماست. بعد از رخ G7 فیل در G7، شاه در G7، حالا رخ G1. سفید داره از این ستون فوق‌العاده علیه شاه سیاه استفاده میکنه. شاه H8 مشخصا حرکت شاه F8 به دلیل حرکت رخ G8 کیش بسیار ترسناک و تمام کننده بود. کیش میده و شاه بازیکن، وزیر بازیکن سیاه سقوط خواهد کرد. چاپ اومده به سمت وسط، احتمال زیاد در چند دقیقه آینده مات هم میشدش واقعیت هم. خب علی ای حال بازیکن سیاه اینجا شاه H8 رو انجام میده. سفید با اسب H4 ادامه میده. وزیر هم داره وارد حمله میشه، حمله مات کننده ای که عملا هیچ دفاعی نداره و سیاه فقط باید تسلیم بشه. پس دیدیم با هم دیگه که حرکت اسب H5 در این صحنه پس از G4 یک سوار میده و سیاه کاری نمیتونه بکنه. سفید از سوار خودش برای حمله علیه پوزیشن و موقعیت شاه سیاه استفاده می‌کنه. اما حرکت بعدی که میتونه اینجا انجام بشه حرکت اسب G8 هست که به طور کامل عقب نشینی رو انجام بده. سفید توی این وضعیت با D5 بازی رو ادامه خواهد داد. به اسب سیاه ضربه میزنه و داره سعی می‌کنه اسب رو بگیره. خب اسب میتونه عقب نشینی بکنه با خانه‌های B8 D8 و یا پیاده E5 رو بزنه. اینجا اسب در E5 رو سعی می‌کنیم ببینیم لاین‌های دیگر رو هم با هم دیگه کار می‌کنه. اگر با اسب E5 رو بزنه سفید با اسب پس میگیره، وزیر در E5 و حالا رخ E1 یک سوار دیگه وارد ستون باز میشه که این ستون مرکزی هست و از موقعیت وزیر و شاه سیاه به خوبی استفاده میکنه. خب وزیر داره از بین میره، وزیر در E1 وزیر در E1. عملاً سفید برتری وحشتناکی گرفته، کاملاً برنده است. اما باز هم چند حرکت سعی می‌کنیم بریم جلوتر برای که وضوح صحنه برای شما عزیزان کامل‌تر بشه. فرض بفرمایید اسب E7 سوار رو گسترش بده، باید که سعی کنه شاغله رو بره یا پیاده D6 کنه، ادامه گسترش نیروها که سفید این اجازه رو نمیده. سوارهای فعال سفید، مرکز قدرتمند سفید کار رو برای سیاه واقعا سخت میکنه. D6 بریلیانت موو، یک ضربه تاکتیکی بسیار تماشایی که میخواد اسب رو با وزیر مفت بزنه و کار رو تمام بکنه. مجبور به پیاده پس بگیره و حالا اسب D5 ضربه به اسب آچمز شده E7 که دیگه غیر قابل دفاعه. در حرکت بعدی قطعا اسب سقوط خواهد کرد و اوضاع سیاه واقعا چیزی برای ادامه دادن نداره، کار تمام است. خب برگردیم توی استارت. زمانی که ما E5 رو انجام دادیم 3 تا لاین رو رفتیم، موند آخرین لاین اسب H7 که ظاهرا عاقلانه ترین حرکت، هم اسب رو نجات داده هم ممکنه شاه قلعه رو همچنان داره چون توی اسب G8 دیگه شاه قلعه رو نداشت. اینجا باز هم بیس موو بازیکن سفید D5 هست، 2 تا پیاده رو میرونه جلو. برتری در مرکز که میگیرین دوستان هر چقدر میتونین برتریتون رو باید روش بدین و آروم آروم ببرین جلو. 2-3 تا فیلم استراتژی در بخش پلیلیست استراتژی قرار دادیم، راه‌های استفاده از برتری در مرکز که 2-3 بازی از اساتید رو به طور کامل آنالیز کردیم که تو اون برتری در مرکز میگیرن و چطور اون برتری در مرکز رو تا مرحله پیروزی پیش میبرن. اما حالا به طور خاص فقط داریم روی مرکز صحبت میکنیم، کاملا بحث استراتژیک و نکته‌ای هستش که رو اون داریم کار میکنیم. D5 مجبور اسب حرکت بده، جاهایی که اسب میره یکی یکی با هم دیگه چک میکنیم. شاید جذابترین حرکت برای بازیکن سیاه حرکت اسب A5 باشه که همزمان با عقب نشینی به فیل C4 هم داره ضربه میزنه. حرکت تاکتیکی هست، در واقع داره خوش امکانات ایجاد میکنه و در این لحظه سفید با ادامه فوق‌العاده زیبا و ساده D6 به نظر من اگر برتری در مرکز رو درک بکنید این حرکت ساده‌ای هست. به وزیر سیاه ضربه میزنه و یک ضعف هم داره در C7 به وجود میاره، آماده است تا با اسب D5 بره و از ضعف C7 و موقعیت شاه و رخی که گوسش پیدا نکرده و برتری در مرکز سفید. توجه کنید برتری در مرکز سفید اسب داره از کجا میره؟ از مرکز، از خانه D5 داره به ساختار و موقعیت حریف یورش میبره. و چرا این حرکت رو داره؟ چون پیاده‌های مرکزی خوبی داشت و با روندن اونها تونست فضایی رو پشت پیاده‌های خودش برای سوارهای خودش باز بکنه و با آرامش داره جلو میره. خانه‌های مرکزی رو به طور کامل تحت تسلط در آورده. خب
قطعا بهتره که با پیاده بزنه، لااقل یکی از پیاده‌های غول رو حذف بکنه. 3 در D6 ای در D6. حالا باید وزیر فرار بکنه. حرکت وزیر D8 احتمالا حرکت عاقلانه تری هست، چون در صورت حرکت وزیر F6 سفید پس از اس D5 همزمان داره به وزیر و خانه 3-7 یورش میبره که بسیار ترسناک است واقعیتا. پس وزیر D8 حرکت عاقلانه‌ای به نظر میاد. رخ E کیش فیل رو همچنان نمیتونه بزنه دوستان، توجه بکنید چون کیش است و دائم داریم بهش ضربه های تاکتیکی میدنیم. شاه F8. حالا حرکت فوق‌العاده سفید فیل در F7. فیل خودش رو قربانی میکنه تا موقعیت شاه رو به طور کامل تخریب بکنه و از برتری در مرکزش بیشترین استفاده رو ببره. سیاه با شاه F7 رو میزنه، مجبوره، اگر نمیزد تهدید رخ E8 کیش وجود داشت برای گرفتن وزیر با دفاع فیل F7. به همین دلیل شاه در F7، وزیر D5 وزیر خودش رو وارد بازی میکنه و باز هم از مرکز این اتفاق داره میفته، چون مرکز مال سفید، سوارهای سفید، پیاده‌های سفید مرکز رو گرفتن و سفید میتونه کاملا توی مرکز پادشاهی بکنه، امپراتوری بکنه و مرکز رو تحت کنترل داره. خب شاه باید فرار بکنه. شاه F8 احتمالاً تنها حرکت عاقلانه. رخ E7 سوار نفوذ پیدا میکنه به لطف پیاده D6 که در ستون مرکزی D پیش رفت و خانه E7 رو هم ساپورت کرده. حالا تهدید مات وزیر F7 یه جورایی بدون دفاع. سیاه مجبوره با وزیر رخ رو بزنه، با پیاده پس میگیریم، با شاه باید بزنه. عملاً بازی تمام شده است واقعیت هم همین الان. اسب A5 مفته که بازیکن سفید میتونه بزنه، شاه هم افتضاحه، وزیرم جلویم، everything is okay. وزیر در برابر رخ کاملا برنده است. حالا چند تا حرکت دقیق میخوام برای اون بحث مرکز درک بکنیم. واقعا اسب A5 اهمیت خاصی نداره. فیل F4 یک سوار دیگر رو گسترش میده، باز هم به سمت مرکز و به سمت موقعیت شاه و ستون رو برای رخ آزادسازی میکنه. در واقع رخ خودش رو آزاد میکنه. فیل که بلند میشه رخ هم آماده میشه تا وارد حمله بشه، باز هم از ستون مرکزی ای. اسب C6 فرار میکنه. رخ E کیش، شاه D8. خب به وضوح حرکت شاه F8 پس از حرکت فیل D6 کیش وارد شبکه ماتی فوق‌العاده سریع میشه که شاه جایی برای رفتن نداره و عملاً کار تمامه. و همین دلیل پس از رخ E کیش باید حرکت شاه D8 انجام بشه. وزیر D6 میره جلو، آماده است تا توی خونه 3-7 حریف رو مات بکنه. تقریبا تنها حرکت فیل B8. وزیر سفید کاملا برنده است، به هزار روش میشه این بازی رو واقعا برد، ولی این روش زیبا رو انتخاب کردم برای اینکه واقعا درک بکنید سوارهای فعال و مرکز چقدر مهمه. اسب D5 brilliant move، یک حرکت خارق‌العاده از بازیکن سفید. حالا پس از فیل در D6 فیل در D6 قربانی وزیر داده، تهدید فیل 3-7 مات غیر قابل دفاعه و کار تمام. نهایتا سیاه میتونه اسب خودش رو وارد E5 یا E7 بکنه که در هر دو حالت قطعا با رخ میزنیم که همچنان شاه نتونه فرار بکنه. در حرکت بعدی فیل 3-7 مات هست و کار تمامه. تمام سوارهای سفید از طریق مرکز ریختن روی سرکله پوزیسیون سیاه. برگردیم سراغ استارت مجددا. بعد از E5 که انجام شد حرکت اسب H7 D5 به جای گزینه اسب A5 اینجا اسب B8 رو بریم. حرکت اسب در E5 هم توی لاین دیگه دیده بودیم که پس از اسب در E5 وزیر در E5 رخ یک میکنه، وزیر آچمت میشه و بیچاره میشه. اسب B8 رو هم آنالیز بکنیم. مجددا D6 3 در D6 E در D6 و حالا ما فرم وزیر D8 رو دیدیم. بیایم اول وزیر F6 رو هم ببینیم، چون بعضی از دوستان شاید بگن آقا پس از اسب D5 حالا پیاده D6 میخوره، حالا میخواد چیکار کنه؟ بله اول اسب D5 نمیکنیم، تاکتیک اسب D5 اینجا وجود داره. اول رخ E شاه مجبور بره کنار، وزیر E2 و حالا تهدید مات در خانه E8 واقعا بسیار ترسناک است دوستان. وزیر D8 مجبور برگرده دفاع. اسب E5 اسب دوم همواره توی طرح‌های قبلی اسب C3 داشت وارد D5 شد و حمله میکرد، این دفعه اسب F3 وارد میشه. آیدیا چیه؟ خونه F7 از خونه C7 این دفعه با ارزش‌تر میخواد F7 رو بزنه. همزمان وزیر و رخ زیر ضرب هستن، خصوصا که اگر وزیر بلند بشه وزیر E8 مات میشه. برای جلوگیری از دادن پیاده F7 به صورت مف و اینکه ستون داره به طرز ترسناکی باز میشه، ممکنه سیاه بخواد حرکت وزیر E8 رو انجام بده که بعد از برخاست اسب حداقل وزیر رو تعویض کنه، شاید نجات پیدا بکنه که بازیکن سفید به سادگی با اسب J6 کیش بازی رو ادامه خواهد داد. سیاه مجبور رفع کیش کنه و وزیر در E8 مات.
یه مات فوق‌العاده زیبا و تماشایی. اما پس از اسب E5 اگر به جای وزیریش بیاد اسب C6 بکنه، سوارش رو گسترش بده، حالا اسب در F7 انجام میشه. وزیر داره میخوره، روخر اصلا کاریش نداریم. واقعیتم مسئله اینه که وزیر رو نمیتونه برداره. هر جا بلند شه دوستان در خانه E8 حرکت وزیر E8 سیاه رو مات میکنه. بلندم نشه وزیرش رو میزنیم، حرکت بعدی دوباره داریم وزیر E8 رو میریم و واقعا کار تمام شده است. این 1 2 سیاه بازیکن سفید عذرخواهم تهدید زدن رو اسب در H8 رو داره با ایده اسب J6 مات. توجه کنید بعد از J6 مات به دلیل اینکه فیل قدرتمند 3-4 که از مرکز هم عبور میکنه به سمت مرکز هم هست، شاه رو کاملا زندانی کرده. وزیر و رخ هم ستون مرکزی ای رو گرفتن، شاه کاملا خفه شده و کار تموم. هارمونی و هماهنگی سوارهای سفید رو لطفاً بهش دقت بکنید و درک بکنید که چه اتفاقاتی داره میفته و چقدر پوزیسیون و ساختار سفید واقعا در این شرایط حالت برنده داره. و اما پس از D5 اگر اسب 5 رو هم بزنه که حالا طولان دیگه بررسی کردیم، یه فرم دیگه هم با هم ببینیم. اسب 5 وزیر در 5 رخ 1 وزیر در 1 وزیر در 1 شاه D8. دفعه پیش شاه F8 کردیم، دفعه فرم شاه D8 رو با هم بگیم. باز هم D6 بریلیانت موو آیدیای وزیر E7 داره تولید میشه با شبکه‌های ماتی. خب نمیتونه بازیکن سیاه حرکت رخ E8 رو انجام بده به سادگی به خاطر اینکه پیاده در 3-7 کیش مجبور با شاه بزنه و حالا وزیر در E8 رخ رو هم مفت از دست میده. دیگه خیلی خرابه. هنوز حمله هم ادامه داره ها. اسب D5 و فیل F4 و سوارای سفید کاملا فعالن. دفعه 5 6 حرکت قطعا مات خواهد شد. خب پس بعد از D6 باید پیاده در D6 بزنه تا خانه فراری برای شاهش باز بکنه. اسب D5 حرکت فوق‌العاده سفید دوباره خانه های E7 و C7 رو گرفته، شاه رو زندانی کرد، آماده است تا با وزیر E7 مات بکنه. رخ E8 میره برای دفاع. میشه اینجا از نظر تاکتیکی دوستان وزیر در E8 رو انجام داد با شاه که زد از C7 کیش بده، روخر هم بزنه، یعنی وزیر به 2 رخ بده، 3 سوار به 3 سوار سبک مساوی، یه رخ اضافه داریم، کاملا برنده است. اما میخوام استفاده از سوارها رو بیشتر ببینیم. وزیر A5 کیش، B6 تنها حرکت، اسب در B6 فیل ضرب در B6 وزیر در B6 کیش، شاه E7 و حالا بازیکن سفید میتونه به سادگی با حرکت فیل D5 رخ سیاه رو بگیره که حرکت عاقلانه‌تر شاید فیل F4 باشه که هم رخ رو فعال کنه، خط آخر رو دفاع بکنه، هم فیل رو آورده بیرون، آماده است با ممکنه فیل در D6 شبکه ماتی بسازه. خب شاه سیاه باید فرار کنه به F8، حالا فیل در D6 کیش شاه J8، حالا فیل D5 و خدا نگهدار رخ آهش رو هم مفت میگیره. تمام امکانات و موقعیت ها همه چیز به سود بازیکن سفید هست. تمام این بازی های زیبا، این لاین های زیبا، این اتفاقات زیبا، استارت بازی رو لطفاً دوباره توجه بکنید. اینجا شکل گرفت. برتری در مرکز سفید باعث شد که اینقدر امکانات برای سفید ایجاد بشه. قلعه رفتن سفید باعث شد که این همه فرصت داشته باشه رخ سریع بیاد. گسترش سریعتر و عاقلانه‌تر سفید باعث شد این اتفاقات بیفته و اینکه شاه سیاه هم توی مرکز بود و سفید فوق‌العاده سریع دست به حمله زد. شف نکرد، اصطلاحاً فرصت نداد کسل رو بزنه. یه حرکت توش میداد قلعه رو رفته بود تمام. بلا فاصله با هر حرکت یک ضربه رو بر پیکره پوزیشن سیاه فرود آورد و کارش رو ساخت. توصیه میکنم مجددا لاین ها رو ببینید تا درک بکنید که این صحنه میتونه به چه اتفاقات خارق العاده منتهی بشه. اگر بحث برتری در مرکز رو درک کرده باشید توی این وضعیت، میریم چند تا مثال دیگر رو با هم دیگه ببینیم به صورت ساده تر که شما فقط تشخیص بدین آقا روی مرکز باید کار کرد، باید در راستای مرکز حرکت کرد، حرکات باید به مرکز ربط داشته باشن، حرکات باید باعث بشن خانه های مرکزی برای ما آزاد بشه، حرکات باید باعث بشن سوار و حریف از مرکز دور بشن. خیلی اهمیت داره. اگر بتونید اینها رو در جریان شروع بازی یا حالا وسط بازی رعایت بکنید، قطعا برتری‌های فوق‌العاده زیادی رو در جریان بازی به دست میارید و نتایج عالی، بازی‌های زیبایی که برای شما خلق خواهد شد که شبیه بازی‌های جاودانه بسیاری از اساتید بزرگ هست، مثل بازی‌های تاریخی تالو و آلخین و کاپابلانکا و خیلی از این بزرگان رو که به صورت تاکتیکی و تهاجمی در همون بیس و استارت خیلی از حریف‌های سطح پایین‌تر خودشون رو لت و پار می‌کردن اصطلاحاً. شما هم میتونید با استفاده از همین اصول، همین نکات
همین ضربه های تاکتیکی ساده که از استراتژی درست یعنی کسب برتری در مرکز ناشی میشه، بازی های خارق العاده خودتون رو ایجاد بکنید و بسازید. بریم با هم وضعیت بعدی رو ببینیم. وضعیت دوم رو داریم با هم ببینیم دوستان. توی این وضعیت نوبت با بازیکن سفید چه کار باید بکنه؟ سفید برتری در مرکز رو، 2 تا پیاده تو مرکز داره، یا پیاده در مرکز نرونده، با اسب اومده به E4 ضربه زد. خب اینجا حرکات زیادی واقعا وجود داره عاقلانه. اسب C3 گسترش دفاع از E4، فیل D3 گسترش دفاع از E4 و پیاده E5. اما the best is E5 بهترینه، چون هم پیاده رو توی مرکز رون داره، مرکز رو میده جلو، هم داره اسب سیاه رو از مرکز دورش میکنه. خب همونطور که ملاحظه میکنید خانه های J4 و H5 عملا برای اسب باز نیستن، با وزیر میخوره. خانه E4 اگر اسب وارد بشه، سفید میتونه با ضربه زدن به اسب با حرکت F3 یا وزیر J4 هر کدوم از این ساختارها به اسب سیاه در واقع در E4 ضربه بزنه و اسب سیاه عملا جای برای رفتن نداره، به سرعت گیر خواهد افتاد و اسب رو از دست میده توی این وضعیت. و پس از E5 بهترین ادامه برای سیاه قطعا از D5 است. از G8 هم که عقب نشینی کامل بود. سفید با C4 میتونه بازی رو ادامه بده. اسب مجددا باید دور شه از خانه‌های مرکزی، اسب B6 و حالا سفید با اسب F3 میتونه مرکز خودش رو بهبود ببخشه. 2 پیاده در مرکز داره و اسب به سمت مرکز، پیاده C4 هم داره روی مرکز کار میکنه. اوضاع همه چی عالیه، فیل ها به زیبایی و راحتی گسترش پیدا میکنن، در حالی که سوارهای سیاه واقعا گیر کردن، خفن و خیلی خانه های زیادی برای رفتن ندارن. چند حرکت احتمالی دیگر اینجا داشته باشیم. مثلا ممکنه با خودتون بگین آقا اینجا بازیکن سیاه میتونه با D6 به مرکز سفید ضربه بزنه، این ساختارها بازی میشه. بله بازی میشه، ولی به سود سفید هست. در واقع سفید در این صحنه میتونه با اسب C3 گسترش بده، D در E5، اسب در E5 و مرکز رو از بین نمیبریم. حالا شد پیاده و اسب در مرکز داره. اسب D7 سوار رو گسترش بده، با ایده اینکه بخواد اسب E5 مرکزی ما رو بزنه. وزیر F3 سوار گسترش پیدا میکنه، به F7 هم ضربه میزنیم. این ستون رو هم خالی میکنیم، چون میخواد پس از اسب در E5 پیاده در E5 وزیر سفید رو بزنه و بازی رو به سمت آخر بازی ببره. توی آخر بازی برتری در مرکز خیلی به چشم نمیاد، مال شروع بازی و وسط بازی هست. خب حالا پس از اسب در E5 پیاده در E5 دیگه وزیر سفید تو اون موقعیت نیست که سیاه بخواد بهش ضربه بزنه. حالا اگه بخواد با وزیر D4 شیطنت بکنه، ضربه دو جانبه به پیاده E5 و C4، و قطعا پیاده E5 پیاده مهمتره. فیل F4 سوار رو گسترش میده، پیاده رو دفاع میکنه. اسب در C4 این حرکت قطعا غلط هست. بازیکن سفید برتری وحشتناکی داره، مرکز خیلی خوبی داره، گسترش بهتری داره و همه اینها باعث میشه که بتونه ضربات تاکتیکی رو بر پیکر حریف فرود بیاره. رخ D1 سوار بعدی گسترش پیدا کرد، اون هم در ستون باز D، ستون مرکزی، و به سمت موقعیت شاه هم داره شلیک میکنه. وزیر باید بره کنار، خانه D8 هم واقعا ضعیف است. خب اگر بازیکن سیاه توی این صحنه بخواد با اسب در E5 ضربه متقابل بزنه به وزیر سفید، بازیکن سفید میتونه با وزیر G3 ادامه بده. حالا هم وزیر داره میخوره، هم اسب داره میخوره. سیاه قطعا سوار رو باید تقدیم بکنه به سفید و سفید پوزیشن کاملا برنده‌ای داره. خب پس باید وزیر فرار بکنه. اینجا حرکت وزیر C5 اجبار داره، چون اسب هم داشت میخورد، بعد جایی بره که اسب دفاع بشه قطعا. حالا سفید به سادگی با حرکت وزیر D3 فشار خودش رو روی اسب افزایش میده، همزمان داره وزیر D8 هم مات میکنه. چیزی که باید متوجه بشین دوستان، وقتی توی مرکز داری بازی میکنه، همه سوارا میره به سمت مرکز، سوارات با هم هماهنگ میشن، قدرتشون چند برابر میشه، ضربات تاکتیکی خطرناکی رو بر پوزیسیون و ساختار حریف فرود خواهی آورد. توجه بکنید وزیر و فیل چقدر قشنگ روی قطر با هم هماهنگ شدن، وزیر و رخ چقدر قشنگ با هم هماهنگ شدن. این فیل F4 که پیاده E5 رو داره شارژ میکنه، ممکنه های سیاه رو گرفت، پیاده E5 رو شارژ کرد، تمام اینها خیلی اهمیت داره. اسب C3 که داره روی مرکز کار میکنه و یادم خونه ها رو از سیاه گرفت، نذاش راحت بازی بکنه. تمام سوارای سفید به سمت مرکز دارن بازی میکنن و کاملا سیاه رو مستعسل کردش. بریم با هم یک وضعیت دیگر رو هم ببینیم. وضعیت بعدی رو با هم دیگه ببینیم. توی این وضعیت سفید با حرکت E4 برتری در مرکز خودش رو افزایش میده، مرکز بسیار قدرتمندی رو ایجاد کرده. سیاه هیچ پیاده رو توی
مرکز نرونده و اوضاع بسیار خطرناکه. اینجا شاید بهترین حرکت برای سیاه حرکت D6 باشه که خانه E5 رو کنترل کنه که اگر سفید با E5 خواست ضربه بزنه طی تعویض‌ها بتونه وزیرها رو تعویض بکنه و خودش رو نجات بده، که باز هم بازیکن سفید میتونه تو این صحنه با اسب F3 دوباره برتری در مرکز خودش رو بهبود ببخشه. حالا باز هم تهدید پیاده E5 وجود داره، این دفعه با اسب میزنه و پیاده و اسب در مرکز داره، خیلی شبیه هست به وضعیت قبلی. یا میتونه بازیکن سفید اگر دلش بخواد پس از حرکت بعدی سیاه مثلا شاه قلعه فیل D3 بکنه، بین فیل وزیر و وزیر حریف یک مانع در واقع میذاره، مجددا تهدید E5 داره به وجود میاد. این دفعه وقتی با پیاده زد با پیاده میزنه و دوباره باید اسب سیاه تمپ بده، باید جابجا بشه و نمیتونه وارد مرکز هم بشه، وزیرها هم تعویض نخواهد شد. واقعا سفید پوزیسیون بهتری داره. اما برگردیم توی استارت اینو، اگر سیاه ساده بازی بکنه نخواد کارهای دفاعی در ارتباط با مرکز انجام بده چه اتفاقی میفته؟ مثلا سیاه بیاد اینجا حرکت قلعه رو بره، حالا E5 میکنیم، خب اسب بره کنار، وضوح داره که خانه های J4 و H5 رو وزیر گرفته، خانه های E4 و D5 رو هم که اسب و پیاده C4 مجبور حرکت اسبیش رو انجام بده. فیل D3 باز به سمت مرکز و نیم نگاهی هم به شاه داریم. شاه همواره یک هدف، هیچ بحثی نیست. وقتی برتری در مرکز میگیری سوارات با هم هماهنگ میشن، قدرتمند میشن. خب سوارات خوب به چه درد میخوره؟ به درد حمله میخورن. به چی باید حمله بکنه؟ شاه همواره مهمترین و با ارزش ترین هدف برای هر بازیکنی در دنیای شطرنج هستش. خب سیاه D5 یه ضربه توی مرکز بزنه، داریم برای سیاه هم بیس موو ها رو بازی میکنیم، عاقلانه بازی میکنیم. پیاده در D5 پیاده در D5 یه سری تعویض‌ها رو انجام میده که امکانات خودش رو بتونه حفظ بکنه. میشد نزنه اینجا، پس از D5 حرکت پیاده C5 هم جالب است، اما بخواید ساختار همینطوری حفظ بکنید عاقلانه نیست، چون سیاه الان تهدید داره C4 بزنه و اون وقت پیاده D4 قدری ضعیف میشد، نمیتونه بزنه بلافاصله، ولی به حال پیاده D4 ضعیفه و تبدیل به یک هدف برای سیاه میشد. به همین دلیل بازیکن سفید پیاده D5 رو میزنه، ای در D5 اسب F3 گسترش فقط عاقلانه انسانی داریم بازی میکنیم. اسب C6 قلعه کوچک، فیل J4 گسترش میده، اسب آچمز کرده، پیاده D4 قرار سقوط کنه، فیل E3 گسترش، تقویت پیاده D4، وزیر D7 قدری وزیرش آورده جلو، فیل بی‌دفاع خودش رو شارژ کرده که اگر خواستیم H3 بکنیم قربانی بده، چون سفید آماده بود با H3 J4 فیل رو از مرکز از وضعیت دور بکنه، پس از فیل در F3 با وزیر بزنه، وزیر بره جلو، باز پیاده D5 ضعیف میشد. برای همین وزیر D7 حرکت انسانی و عاقلانه است. آماده است رخ خودش هم کم کم فعال بکنه، مهراشو بیاره بیرون دیگه، به حال کاری که دستش برمیاد. رخ 3-1 سوار بعدی رو وارد جریان بازی میکنه، ستون نیمه باز C، واقعا کار عاقلانه، جای خوبی هستش. سیاه عملا حرکت خاصی نداره مگه اینکه فیل در F3 بزنه با وزیر بزنه. ببینید وزیرش عملا E6 که خب واقعا فایده نداره بیاره تو دوست عزیز، وزیر F5 هم که نداری، فیل E7 هم جایی نداره بره، اسب هم مرده، اسب رو بناداری رخات این پشت مرده. حرکت انسانی تو این وضعیت F6 فکر کنم موافق باشین همه شما عزیزان که میخواد تعویض‌های انجام بشه تا کم کم اسبش آزاد بشه، مرکز سفید رو نابود بکنه یا قدری حداقل ضعیف‌ترش بکنه، اون قدرت خارق‌العاده مرکز رو بگیره. اما سوارهای سفید که به سمت مرکز اومدن، 4 سوار سبک، رخ، وزیر، همه اینا روی مرکز دارن واقعا کار میکنن. شاهی که به مکان امن رفته و از مرکز خارج شده و به سفید اجازه میده با خیال راحت توی مرکز دست به بازی فعال بزنه، امکانات رو برای سفید تولید میکنه. اینجا سفید به سادگی با اسب در D5 حرکت زیبا و فوق‌العاده اسب در D5 بازی رو ادامه میده، یه پیاده میگیره، آماده است تا E7 رو هم بزنه، تعویض‌ها رو انجام بده و شروع کنه دو پیاده مرکزی خودشو روندن به سمت جلو، که اگر وزیر در D5 بزنه به سادگی با فیل C4 با دفاع رخ C1 وزیر آچمز خواهد شد و اوضاع خرابه. آقا تاکتیک خورد. بله دوستان، برتری های استراتژی قراره با تاکتیک ها بچسبه. به قول خیلی از اساتید بزرگ، فکر کنم آقای باتفینیک ششمین قهرمان جهان در رأس این اساتید این دیالوگ رو گفته. البته من از خیلی در خیلی از کتاب‌ها این رو خوندم. میگن که برای رسیدن به موفقیت در بازی شطرنج این طرح‌های استراتژیک هستن که باعث میشن بازی رشد بکنه، بازی بهتر بشه. شما باید استراتژی خوبی داشته باشین، ساختار خوبی رو بسازین، اما همواره در نهایت تاکتیک
باعث میشه که پیروزی نهایی به دست بیاد. یعنی استراتژی و تاکتیک به هم پیوسته است. اینطوری نیست که شما فقط استراتژیت خوب باشه بگی من استراتژیم خوب برم استراتژی بهتون نخیر. شما باید همه قسمت‌های شطرنجی خودت رو تقویت بکنید. استراتژی، تاکتیک، شروع بازی، وسط بازی، آخر بازی، تمام قسمت‌ها باید قوی بشی و روی مطالب داریم آروم آروم کار می‌کنیم. فعلا یکی از درس‌های استراتژی رو تا حدی سعی کردیم باز بکنیم، برتری در مرکز و نحوه استفاده از این برتری به طور کاملا عملی و کاربردی. امیدوارم این آموزش، این درس برای شما عزیزان مفید و مؤثر واقع بشه. خوشحال میشم اگر از این ویدیو خوشتون اومده برای دوستانتون ارسال بکنین تا دیگران هم با کانال ما آشنا بشن. تا درود دیگر، 200 بدرود. سلام دوستان، خیلی از شما عزیزان بارها پیام داده بودید که مجموعه تولید بکنیم که بازی شطرنج رو از ابتدا درس بدیم، یعنی هم حرکت مهره ها باشه، مفاهیم کیش و مات، اصول بسیار ساده گسترشی، شروع بازی، وسط بازی، آخر بازی و تاکتیک ها به طور کامل بیایم از بیس اینها رو شروع بکنیم و تا سطح حرفه‌ای جلو ببریم. خبر خوب اینه که 2 تا مجموعه آموزشی، 2 تا پکیج کامل آموزشی رو آماده کردیم. پکیج اول شامل 15 ویدیو هستش که بازی شطرنج رو به طور کامل آموزش میده و شما میتونید برای خودتون یا عزیزانتون، فرزندانتون از اون استفاده بکنید. هر کسی که شطرنج رو یاد نداره میتونه به کمک پکیج شماره 1 بازی رو به طور کامل یاد بگیره. اصول ابتدایی بازی هست، یک سری اصول شروع بازی، گسترش سوارها و قطعا حرکت مهره‌ها، کیش و مات و تمام مطالبی که از پایه نیاز است. در طول 15 ویدیو و 15 فیلم آموزشی با مجموع زمان حدود 5 تا 6 ساعت مجموع شماره 1 آماده شده و در سایت فرهنگ چس کلاب قرار داده شده. تمام اطلاعات رو همینجا برای شما نمایش میدم که میتونید در صورت تمایل سر بزنید و این مجموعه رو تهیه بکنید. و اما مجموعه شماره 2 که مخصوص سطوح متوسطه تقریبا هستش، تاکتیک ها رو شروع کردیم از پایه توی این مجموعه آموزش دادم و یک سری شروع بازی ها رو تا حدی که بشه قابل درک باشه، یک سری بازی ها و دام های آموزشی کاربردی رو برای سطح متوسط تاکید میکنم. به هیچ وجه سطح حرفه‌ای نیستش، سطح متوسطه، تا حدی پیشرفته است. اگر بخوام از نظر ریتینگی بگم، بازیکن‌هایی که توی سایت لیچس بین 500 تا 1200 هست سطح ریتینگشون، مجموعه شماره 2 میتونه برای اونها مفید باشه. شامل 17 ویدیو آموزشی هست، در مجموع حدود 6 تا 7 ساعت هست کل این 17 ویدیو که اون رو هم در سایت فرهنگ چس کلاب قرار دادیم. اطلاعات رو همینجا در اختیارتون میذارم، میتونید به سایت مراجعه بکنید و در صورت تمایل این پکیج ها رو تهیه بکنید. نکته دیگه اینه که یک سری PDF ها و فایل های کتاب های آموزشی مفید، چه فارسی چه انگلیسی، و همچنین جزوات آموزشی فوق العاده کاربردی رو برای شما عزیزان آماده کردیم و اونها رو هم در سایت فرهنگ چس کلاب که لینکش رو اینجا براتون گذاشتم قرار دادیم که میتونید از اونها هم استفاده بکنید. زمانی که وارد سایت شدید، روی هر کدوم از این آیکون ها که کلیک بکنید، توضیحاتی که در مورد اون آیکون وجود داره برای شما باز میشه، میتونید مطالعه بکنید. در صورتی دیدید به دردتون میخوره، براتون مفید هست، اونها رو تهیه بکنید و ازش استفاده بکنید. و بگم که مجموعه های 3 4 5 آماده داره میشه برای اینکه مجددا در سایت پخش بشه، انتشار پیدا بکنه و شما از اون استفاده بکنید. و در مجموعه های بالاتر یعنی 3 4 5 شروع بازی ها رو هم به صورت تخصصی داریم روش کار میکنیم، گشایش سیسیلی، دفاع فرانسه، ایتالیایی و ساختارهای مختلف. و همین توصیه میکنم هر هفته، حداقل هر 2 هفته یک بار به سایت سر بزنید و از پکیج ها و چیزهایی که در اون سایت قرار داده شده آگاه باشید. اگر دوست داشتین استفاده بکنید. ضمناً هر 1-2 هفته یک بار حتما 1-2 کتاب به مجموعه فروشگاه سایت اضافه میشه که میتونه برای شما عزیزان مفید باشه. امیدوارم این کارها بتونه در مسیر رشد شطرنجی شما عزیزان مفید واقع بشه. تا درود دیگر، 200 بدرود.